وقتی توی یه موقعیت سختی گیر افتادم و واقعاً کار خاصی از دستم بر نمیاد چه کار میتونم بکنم؟ مثل یه زندانی وقتی نه مقاومتی هست نه مبارزه خاصی، هیچ کاری که کار باشه از دستم بر نمیاد، هیچ چیزی رو انگار نمیتونم تغییر بدم. توی چنین وضعی چه کار میتونم بکنم؟ این سوال باعث شد که اهمیت یه رمان جمع و جور و کوچیک برام بیشتر بشه. یک روز در زندگی ایوان دنیسوویچ. این سوال مدت طولانیه که با منه، خیلی طولانی تر از این کانال یا پادکست پرسه. امروز میخوام بگم یه کسایی دقیقاً همین سوال رو پرسیدن و یه جوابایی دارن، جوابایی که آدم امیدوار نمیکنه ولی ظاهراً جوابایی به درد بخوریه. سولژنیتسین برای جواب دادن به این سوالی که خودش سالها باهاش درگیر بوده، درباره یک روز از زندگی یه آدم نوشته. فقط یه روز. یه زورگوی معمولی فقط انتظار داره اون کاری رو که میگه انجام بدی، ازش اطاعت کنی. این از دیکتاتوری خیلی عمیق تره. آشناس فکر کنم. من نمیتونم اینجا جلوی دوربین بشینم بگم که اگه تحمل کنی اوضاع بهتر میشه. منم فکر نمیکنم این حرف که سعی کن با قفست کنار بیای حرف قابل تأملی باشه. حداقل به عقل ناقص من نیست. سلام، من عباس سیدینم. به کانال یوتیوب پرسه خوش اومدید. کانال پرسه رو لطفاً سابسکرایب بکنید و اگر میتونید با عضویت در ممبرشیپ پرسه از این کانال حمایت بکنید. مرسی. بعضی وقتا احساس میکنیم که تو زندگی انگار یه گوشه رینگ گیر افتادیم. داریم نگاه میکنیم که اتفاقا همینجوری داره پیش میره بدون اینکه ما بتونیم هیچ اثری روشون بذاریم. انگار یک تصمیمی گرفته شده یه جای دوری، دور از دسترس و دور از توان ما. یه سیستمی، نظامی، قانونی، یه چیز بزرگ و عظیمی داره پیش میره، کار خودشو میکنه بدون اینکه اصلا مهم باشه ما موافقیم یا نه. آشناس فکر کنم. مثل همین جنگ الان. هیچکس نه نظر ما رو خواسته، نه اگه نظری هم بدیم بهش توجهی داره. چیزی که باعث میشه این احساس واقعا تحملش سخت بشه این نیست که من نمیتونم اون مشکل بزرگ رو حلش بکنم یا اون سیستم رو درست بکنم. نکته آزارنده و واقعا خورندش این احساسه که اگه من نمیتونم مشکل رو حل بکنم، اگه هر کاری بکنم نهایتا فایده‌ای که فایده باشه نداره، این که تا وقتی همه چی تغییر نکنه هیچ چی درست نمیشه، اگه این درست باشه من فقط بی قدرت و ناتوان نیستم. من اصلا وجود ندارم. بود و نبودم یکیه. پس چیکار کنم؟ این سوال مدت طولانیه که با منه، خیلی طولانی تر از این کانال یا پادکست پرسه. بیشتر جوابایی هم که دم دستم است به دردم نمیخوره. یا زیادی شلوولن مثل مثبت بمون، یا اینکه زیادی سفتن و به درد من نمیخورن مثل اینکه اگه مبارزه نمیکنی پس تو هم همدستی. مثلا انگار تنها واکنش قابل قبول در مقابل قدرت اینه که یه قهرمان باشی و هر چیزی کمتر از قهرمان بودن یعنی شکست خوردن. اما من قهرمان نیستم. من یه آدم معمولیم. امروز میخوام بگم یه کسایی دقیقاً همین سوال رو پرسیدن تحت شرایط خیلی سخت‌تر از هر چیزی که بتونیم تصور بکنیم و یه جوابایی دارن، جوابایی که آدم امیدوار نمیکنه ولی ظاهراً جوابایی به درد بخوریه و خب شاید اصلا بهترین نوع جواب همین باشه. وقتی به زندگی آدما تحت شرایط سخت نگاه میکنیم میبینیم هیچ کدوم از اون دوتا جواب در عمل به دردشون نخورده. نه مثلا مثبت فکر کردن و امیدوار بودن که بالاخره پایان شب سیاه سپید است، نه جدال قهرمانانه. جدال قهرمانانه بیشتر از این که به نتیجه برسه میتونه الهام بخش باشه، اما نتیجه چی؟ پس من دنبال جوابهای صادقانه تری بودم از کسی که مثلا روی برج عاج فکریش نشسته به وضعیت من نگاه کنه، از راه دور، از فاصله درباره زندگی من تئوری بازی بکنه. همین فکرام باعث شد که اهمیت یه رمان جمع و جور بیشتر به چشمم بیاد. یک روز در زندگی ایوان دنیسوویچ، اثر الکساندر سولژنیتسین. قبلا در مورد سولژنیتسین چند بار صحبت کردیم اینجا. کسی که تجربه زندگی شاید بشه گفت نهایت و حالت افراطی یه زندگی سخته. سولژنیتسین برای جواب دادن به این سوالی که خودش سالها باهاش درگیر بوده، درباره یک روز از زندگی یه آدم نوشته. فقط یه روز. این رمان اسمش اصلا استعاری نیست. قصه دقیقاً همینه که عنوانش داره میگه. یک روز از زندگی یه زندونی تو گولاگ، تو کمپ‌های کار اجباری شوروی تو دوره استالین، وسط یه ناکجا آبادی. هیچ اتفاق خارق‌العاده‌ای نمیفته، هیچ کس تلاش نمیکنه مثلا فرار کنه،
نه مثلا درگیری دراماتیکی هست بین نگهبانا و زندانیا، نه شکنجه و قتلی هست. زندانی ایوان دنیسوویچ شوکوف بیدار میشه، کار میکنه، اون یه ذره غذایی که هست و میخوره. کل کتاب همینه. نکته دقیقاً همینجاست. سولژنیتسین نویسنده کتاب یه انتخاب خیلی عامدانه کرده. برای اینکه استدلالش رو نشون بده نیاز نداشته یه روز مخصوصاً خیلی تلخ و سیاه بسازه یا یه روز دراماتیک نشون بده. فکرش انگار یه چنین چیزی بوده: یه روز معمولی رو ببین از سر تا ته با جزئیات. بعدش دیگه لازم نیست بقیه اون 3652 روز دیگه از 10 سال محکومیت این آدم رو ببینی. چون محکوم به زندان شدن در واقع چنین چیزیه. محکومیت طولانی یک کابوس مداوم نیست. روزهای خیلی تکراریه، به شکل مرگباری تکراری. انقدر که خود اون تکرار تبدیل میشه به ترسناکترین جنبه زندان. این نکته به نظرم مهمه، بیشتر از چیزی که اول به نظر میرسه مهمه. اگه یکی از بدترین وضعیت‌ها، یکی از بدترین سیستم هایی که بشر تونسته بسازه رو بشه توی یک روز معمولی نشون داد، اگه نیازی به هیچ ماجرای پیچیده و غریبی نداشته باشه، پس اون جوابی هم که کتاب برامون داره قرار نیست به یه معجزه، به یه اتفاق خاص و غریبی وابسته باشه. جوابش انگار باید یه چیزی باشه که توی هر روز معمولی کار بکنه. لابلای تکرار روزمره خرد کننده که کل یه عمر طول میکشه جواب بده. چیزی که هر کدوم ما تو این سالهای سخت داریم تجربه میکنیم. نه اون لحظه ها و اتفاقای دراماتیک و بزرگ، بلکه تو تکرار هر روزه. نویسنده انگار میگه اینجاها باید دنبال جواب گشت. گفتم که اهمیت این رمان برای من از اینه که نویسنده‌اش ننشسته پشت میز تصور بکنه که یه وضعیت سخت و فلاکتبار چیه و آدما چطوری توی چنین شرایطی زندگی میکنن. بخشای زیادی از این قصه و بعدتر کتاب گولاگ رو سولژنیتسین وقتی توی زندان بود توی ذهنش نوشته بود. جمله ها رو میساخت، هی باهاشون ور میرفت و بعد حفظشون میکرد. خودش تعریف کرده که چجوری یه چیزی مثل تسبیح ساخته بود با خمیرای نون و با کمک اون تکرار کردن اون متنا رو حفظ میکرد. اصلا همین رو یه دقیقه تصور بکنین. مسئله این نیست که یه نفر وضعیت محرومیت و اسارت رو خوب توصیف کرده. این قصه اصلا خودش حاصل اون محرومیت و اسارته. این قصه خودش همون راهیه که نویسنده تونسته اون ایامو باهاش بگذرونه و جون به در ببره و تازه نه فقط جون به در ببره، بلکه انقدر خوب و اثرگذار تعریفش بکنه که تبدیل بشه به یه سند تاریخی مهم. برای همینم است که برای پیدا کردن جواب اون سوال نرفتم سراغ کسی که تئوری پردازی کرده. این کتاب فقط درباره بقا نیست. این کتاب اصلا خودش یه مکانیزم بقا بوده. دیگه بهتر از این چی می‌خوایم؟ نویسنده با همین ایده ها خودش رو نجات داده و تازه نه فقط نجات داده بلکه مؤثرم بوده. خب ایوان دنیسوویچ شوکوف، این زندانی شخصیت کتاب، تو چه شرایطیه؟ اول ویدیو سوالم این بود که وقتی تو موقعیت سختی گیر افتادم و واقعا کار خاصی از دستم بر نمیاد چه کار میتونم بکنم؟ چیزی که شخصیت رمان باهاش روبروه مثلا ظلم و زور معمولی نیست، یه فرقی داره. فقط زندانی نیست، یه زورگوی معمولی فقط انتظار داره اون کاری رو که میگه انجام بدی، ازش اطاعت کنی. یه چیزی ازت میخواد. اما سیستمی که سولژنیتسین باهاش روبرو بود، چیزی که هم تو گولاگ توصیف کرده همینجا تو این رمان باهاش درگیره، این نیست. فقط یه چیزی یا یه کاری ازت نمیخواد، بلکه میخواد بودن تو، اون خودانگیختگیت، میلت، اون جوشش درونیت رو مال خودش بکنه. هدف نهاییش اینه که همه یه شکل بشن، یه شکل فکر کنن، یه شکل رفتار کنن و یک شکل وجود داشته باشن. این چیزیه که هانا آرنت اسمشو گذاشته تمامیت خواهی. این از دیکتاتوری خیلی عمیق تره. این همون احساسیه که اول ویدیو گفتم، اون ترس و احساس ضعف عمیق که من کوچیکم اونا بزرگن، من ضعیفم اونا قویان، هر کاری که بکنم انگار هیچ فایده‌ای نداره، تا وقتی همه چی درست نشه هیچ چی درست نمیشه. هانا آرنت میگه این درست همون احساسیه که سیستم میخواد در تو ایجاد بکنه. این احساس یک مشکلی تو فکر کردن تو نیست. اینکه حس کنم بود و نبودم هیچ فرقی نداره اشتباه یا مثلا خطای من نیست. این دقیقاً چیزیه که سیستم دنبال ساختنش بوده. خب اینجوری اگه نگاه بکنیم اون وقت اون یک روز در زندگی ایوان دنیسوویچ وعده خیلی بزرگی داره میده. ایوان دنیسوویچ شوکوف توی کمپ کار اجباری باید بره سر ساختمون سازی. این آدم فقط با سرما و گرسنگی یا با یه حکم زندان ناعادلانه نمی جنگه، بلکه مستقیم و هر روز با یه هیولای عظیم طرفه. خب چی کار میکنه؟ اون یک روز در زندگی این آدم چه شکلیه؟ تو این یک روز چند تا لحظه یا چند تا صحنه ساده ولی کلیدی هست. بازم میگم اینا تئوری پردازی نیست، اینا
تجربه زیسته کلی آدمه. یکی از روشن‌ترین صحنه‌ها وقتی که کارگرها و شخصیت اصلی دارن آجر میچینن و یه دیوار میسازن. وسط کار وقتی شکوف داره آجر میذاره رو دیوار، یه اتفاقی انگار میفته. غرق میشه توی کار، واقعا جذب کار میشه. حواسش هست که تراز باشه، مقدار ملات بین آجرها درست باشه، میفته تو ریتم کار. تو متن میگه انگار همه فکرها از ذهنش رفته بود بیرون و پاک و شفاف شده بود. دیگه نه سرما بود، نه نگهبانا بودن، نه اون 10 سالی که هنوز باید میگذروند. طی اون مدت آجرچینی کل توجه و حواسش معطوف شده بود به یک کار مشخص، یک کاری که میتونست خوب انجامش بده، این که این دیوار راست بالا بره. انگار تو اون موقعیت، تو اون چند دقیقه داشت روند اتفاقا رو کنترل میکرد. دوباره افسار دست خودش بود. افسار این که این کار کوچیکی که جلوی رومه داره درست انجام میشه یا نه، این هنوز دست خودش بود. اینجا شکوف، شخصیت داستان، انگار افق زمانیش رو محدود کرده. دیگه به 10 سال حکم فکر نمیکنه، فقط داره به همون 1 ساعت فکر میکنه. این محدود کردن افق زمانی انگار داره برای شخصیت داستان ما یه کاری میکنه. یا یه جای دیگه ماجرای یه تیکه نون و یه قاشق رو تعریف میکنه. اگه حواست نباشه اینا یه جزئیاتی که اصلا حتی به چشم نمیاد. شکوف یه تیکه نون رو با دقت تو تشکش قایم میکنه، یا قاشق شخصی خودش رو با خودش حمل میکنه، انگار یه میراث بزرگه که بهش رسیده. اون سیستم زندان ساخته شده بود که همه چیزو از اون آدما بگیره. توی چنین شرایطی شکوف هنوز یه چیزی مال خودش داره، یه چیزی رو نگه داشته، هنوز یه استانداردی رو برای حریم خودش حفظ کرده. هر چقدر هم که به چشم ما آدمای بیرون از زندان این حقیر و کوچیک و ناچیز، حتی احمقانه و بیهوده به نظر برسه. و یه صحنه دیگه که بیشتر از همه باعث شد مکث بکنم، شکوف به همسرش میگه که دیگه براش از خونه چیز میز نفرسته، چون میدونه این کار به خانواده‌اش فشار وارد میکنه، سخته براشون. این تصمیم رو هم کسی ازش نخواسته بود، خودش تصمیم گرفت. تصمیم هم بود که براش هزینه داشت، هزینه جسمی مستقیم. تو جایی که هر 1 کالری هم میتونه تو زنده موندنت مؤثر باشه، این زندانی چنین تصمیمی میگیره. این کاریه که هنوز در اختیارشه و میخواد از اختیارش استفاده کنه. هنوز میتونه تصمیم بگیره، هنوز میتونه تصمیم بگیره که چه کاری بهتره و تصمیم میگیره. همون یه جایی که میتونه از تصمیمش استفاده میکنه. هیچ کدوم از این لحظه ها حتی 1 روز هم از اون حکم زندانی 10 ساله شکوف کم نمیکنه. هنوزم سردشه، هنوزم گرسنه است، هنوزم زندگیش دست اون سیستمه. اما تو هر کدوم از این صحنه ها یه اتفاق دیگه‌ای زیر لایه ظاهری داره میفته. یه اتفاق مهم که باید براش اسم بذاریم. تزوتان تودوروف، فیلسوف و مورخ و منتقد ادبی بلغارستانی، یک بخشی از عمرش رو صرف مطالعه همین وضعیت‌ها کرده بود. زندگی کسایی که تو کمپ‌های نازی‌ها بودن یا تو گولاگ دوران شوروی. می‌خواست بفهمه چه چیزی باعث میشه که آدم‌ها توی اون شرایط مرگبار بتونن انسانیت خودشون رو حفظ کنن. این مهمه. آدم ممکنه توی یک چنان زندانی با قلدری و زورگویی زنده بمونه. ممکنه روحش فاسد بشه و زنده بمونه، چیزی که تو قصه های وارلام شالاموف میبینیم. بعدن یه جایی باید دربارش حرف بزنم. تودوروف میخواست ببینه آدما چجوری انسانیت خودشون رو حفظ کردن، نه اینکه فقط دوام آوردن. تودوروف 2 تا چیز رو از هم تفکیک میکنه. یکی اسمشو میذاره فضیلت‌های قهرمانانه، یکی هم فضیلت‌های عادی. فضیلت‌های قهرمانانه چیزی که خوب میشناسیمش، اینکه یه نفر خودشو فدا میکنه به خاطر یه کس دیگه‌ای، مستقیم جلوی نیروی ظالم میسته. از اون اتفاقا و کارهایی که بعداً براشون یاد بود میسازن یا کتاب می‌نویسن. اما فضیلت‌های عادی تقریباً متضادشه. یه جور حفظ کردن کرامت، یه جور پایداری که نیازی هم نداره کسی براش کف بزنه، هورا بکشه یا مثلا اشک شوق بریزه براش. خیلی وقتا اصلا کسی متوجهش هم نمیشه. اینکه مثلا سهم غذای کس دیگه‌ای رو براش نگه داری تا برسه، اونم تو جایی که هر یه لقمه غذا مسئله مرگ و زندگیه. یا قولی به کسی دادی عملش کنی وقتی هیچ کس نیست که بفهمه اون عهد رو تو شکستی یا نه. اینکه یه کاری رو درست انجام بدی، یا اینکه بزنی بمالی بره جایی که اصلا کسی براش مهم نیست و چه جوری کارت انجام دادی. اینا همون کارهاییه که ایوان دنیسوویچ میکنه. چرا اینا مهمه؟ اینا خلاصه رمان سولژنتسین نیست. این به نظرم استدلال و حرف مرکزیه که میخواسته به ما نشون بده. چرا مهمه؟ بیشتر ماها مخصوصاً با فیلم و داستان و کتابای تاریخ انگار یاد گرفتیم که کار مهم، کاری که کار حساب میشه، اون کارهای قهرمانان است. کاری که در واقعیت هر 10 سال و 100 سالی از بین هزاران نفر یه نفر ممکنه انجام بده. اینکه مقاومت و ایستادگی واقعی فقط اون فضیلت‌های قهرمانان است.
اما تحقیق و تفکر تودوروف تقریباً برعکس اینو بهش نشون داد. وقتی آدمای واقعی که توی کمپ ها بودن، کسایی که واقعاً تو اون موقعیت ها بودن رو بررسی کرد، چیزی که انسان بودن و انسانیت رو برای اغلب آدما حفظ می‌کرد، اون کارهای نادر قهرمانانه نبود. کارهای کوچیک هر روزه‌ای بود که مدام تکرار می‌شد. همون کارهایی که ایوان دنیسوویچ هم توی اون یه روز می‌کنه. دیواری که سعی می‌کنه صاف و درست بالا بره. یه تیکه نون یا قاشق شخصی که ازش محافظت می‌کنه و تصمیمی که می‌گیره برای اینکه فشار رو روی خانواده‌اش کمتر کنه. ظاهراً و اونجوری که تودوروف میگه، فضیلت‌های عادی وقتی مدام تکرار میشن، مقاومت خیلی پایدارتر و قابل اتکاتری هستن تا اون عملهای قهرمانانه. دقیقاً به خاطر اینکه برای انجام دادنشون لازم نیست از کسی اجازه بگیری، لازم نیست کسی حتما شاهدش باشه تا به حساب بیاد. خیلی خوب، حرف تزوتان تودوروف و اون تجربه سولژنیتسین خیلی هم متین. اما یه سوال، اگه همه اون کارها، اون آجرچینی دقیق، اون غرق شدن تو کار، اون حفظ کردن یه گوشه‌ای از ذهنت و روحت، همه اون فضیلت‌های عادی، نتیجهش فقط این باشه که مدت محکومیتت رو بگذرونی، نه اینکه مقاومت بکنی، خب اصلا این کارا معنیش نیست که با این تصمیما من یه زندانی بهتری برای سیستم میشم. کسی که بالاخره یه طوری با ظلمی که بهش میشه کنار اومده، یاد گرفته وقتی زنجیر پاشه چجوری راحت تر راه بره. بالاخره این آدم هنوز اون زنجیر به پاش وصله، بالاخره هنوز تحت اون سیستمه و تازه بدتر یه زندانی مفید و به درد بخورم هست. دیوار صاف میچینه بره بالا، از نظر روانی سالمتره، دردسر نداره. خب همه اینا باعث نمیشه که کار زندان بهتر پیش بره، یا اصلا اینطوری فکر کردن به تحمل ظلم و جور، همون وقتی مجبوری پس سعی کن لذت ببری نیست. این دقیقاً استدلالیه که مثلا یه شکنجهگر، یه فرمانده اردوگاه خوشش میاد. زندانی که با وضعش کنار اومده زندانی خوبیه. این سوال رو حتی همون وقتی که کتاب سولژنیتسین منتشر شد یه عده پرسیدن، گفتن نویسنده داره تسلیم شدن رو توجیه میکنه یا اصلا زیبا نشونش میده، انقدر به عنوان یه حرف خردمندانه بزکش میکنه که پذیرش شرایط رو به اسم قدرت و مقاومت جا بزنه. این انتقادم به نظرم اصلا حرف بی‌معنایی نیست، خیلی نقد جدیه. منم فکر نمی‌کنم این حرف که سعی کن با قفست کنار بیای حرف قابل تأملی باشه، حداقل به عقل ناقص من نیست. خب آیا کاری که ایوان دنیسوویچ توی اون یک روز میکنه واقعا همینه؟ با قفسش کنار اومده؟ یا یه فرقی هست که هنوز خوب نگاش نکردیم؟ آیا فرقی هست بین کنار اومدن با سیستم و بقا پیدا کردن تحت سیستم؟ اون انتقاد مهم، اصل نگرانیش غلط نیست. به نظرم یه پیشفرضی داره که اون پیشفرض غلطه. اون انتقاد یک تصویری از تسلیم شدن داره و یک تصویری از مقاومت و میگه اگه مقاومت نمی‌کنی پس تسلیم شدی. اما این به نظر درست نمیرسه. چرا؟ اون سیستم توتالیتر از تو چی میخواد؟ دو تا چیز مختلف که با هم خیلی فرق دارن و کل بحثم به تفاوت همین دو تا چیز بستگی داره. اولیش اینه که تو رفتار و کارهات از دستورش تبعیت کنی. اون زندانی بدنش رو باید بسپاره به کار اجباری. سر ساعت باشه، سر ساعت بخوابه. ایوان دنیسوویچ تو اون شرایط افراطی گولاگ این کارو میکنه. این چیزی که راحت میتونیم بگیم خب چاره‌ای نداره. هیچ جایگزین واقع بینانه‌ای نداره. اگه این کارو نکنی کمپ سر جاشه، تو دخلت میاد. خیلی هم سریع دخلت میاد بدون اینکه هیچ نتیجه خاصی داشته باشه. حالا تو زندگی روزمره ما وضعیت شاید اینقدر حاد نباشه و هنوز بتونیم یه جاهای بدنمون رو به سیستم نسپاریم. اما اون رژیم یه چیز دیگه هم میخواد، همون چیزی که هانا آرنت دربارش میگفت، همون سلطه تام و تمام، توتال دامینیشن، چیزی که اصلا بابت همین اسم این رژیم ها رو گذاشته تمامیت خواه، چیزی که از صرف اجرای دستورا عمیق‌تره. سیستم میخواد درون تو رو تسخیر بکنه، میخواد دیگه نتونی تفاوت بین حقیقت و روایت رسمی رو تشخیص بدی. یادت بره که چه چیزی به نظر خودت درسته و چه چیزی رو سیستم میخواد فکر کنی که درسته. یادت بره که اصلا خودت غیر از روایت اون نظام چیز دیگه‌ای میبینی و میفهمی. آرنت میگه پیروزی نظام توتالیتر فقط این نیست که آدما دستوراتش رو اجرا بکنن چون چاره‌ای ندارن، بلکه وقتی پیروزه که دیگه نتونن فرق بین قضاوت خودشون و روایت رسمی رو تشخیص بدن. سولژنیتسین هم دقیقاً نشون میده که این مرز حتی تو اون لحظه آجر چیدن یا نگه داشتن یه تیکه نون میتونه زنده بمونه. خب اینجا باید از خودمون یه سوال بپرسیم. فقط هم هر کسی خودش میتونه ته دلش بهش جواب بده، چون فکر میکنم بیشتر ما این دو تا چیز با هم قاطی میکنیم. سوال اینه که وقتی دستورات رو رعایت میکنی و چاره‌ای نداری، چون فعلا تو این لحظه هیچ امکان واقع بینانه‌ای نیست که نتیجه دیگه‌ای بگیری،
آیا این به نظرت یعنی دومی رو هم دادی رفته، کاملا تسلیم شدی؟ یا تسلیم بیرونی و تسلیم درونی برات یکیه؟ به نظر میرسه که کتاب سولژنیتسین داره همین تفاوت رو نشون میده. شخصیت داستانش هیچ وقت فکرش رو تحویل سیستم نمیده. میدونه که دیوار درست باید چه شکلی باشه. فارغ از اینکه این کمپ این استاندارد رو اصلا ازش میخواد یا نه. میدونه و خیلی روشنم میدونه که حداقل نصف آدمای دور و برش با حکمای پوچ و مسخره تو این زندانن. چیزی که سولژنیتسین میگه، چیزی که خودش زندگیش کرده، انگار یه چنین حرفیه. میگه باختن توی نبردی که الان نمیتونی توش برنده بشی معنیش این نیست که خودتو باختی. تودوروف از قول پریمو لوی نویسنده ایتالیایی میگه که تو آوشویتس با یه کارگر ایتالیایی به اسم لورنزو دوست شده. این لورنزو هر روز بدون چشم‌داشت خاصی براش یه پیاله سوپ اضافه می آورده. تودوروف دقیقاً همین رابطه رو به عنوان یه نمونه از اون فضیلت‌های عادی تحلیل میکنه. یه کار کوچیک، بی سر صدا، بدون شاهد، بدون پاداش نمادین. یه کاری که با تکرار هر روزش به یه رشته قابل اعتماد کمک بدل میشه و مستقیما باعث بقای لوی میشه. لوی خودش بعداً نوشته بود که بدون این کمک من زنده نمیموندم. یعنی اینجا فضیلت عادی صرفاً تحمل شرایط نیست، بلکه ساختن و بافتن یه بندی از اعتماد بین دو نفر که مستقیما با منطق و هدف اون زندان در تضاده. یا شارلوت دلبو شاعر درباره گروه زنای فرانسوی همبندش تو آوشویتس نوشته. میگه که هر کسی که از اونجا برگشت میدونه که بدون کمک دیگران نمیتونست از اونجا جون به در ببره. تودوروف میگه این نمونه خوبیه از تمایز بین همبستگی گروهی خودجوش و صرف بقای فردی. این همبستگی مثل همون سوپ اضافی دادن لورنزوه، همون کمک‌های کوچیک حقیرانه، مثل همون حفظ کردن حداقل‌های استاندارد انسانی تو شرایطی که عمیقاً غیر انسانیه، اونم در طول ماه‌ها و سال‌ها. این کار به تدریج تبدیل میشه به یک شبکه‌ای از تعهد متقابل بین آدم‌ها که مستقیماً باعث نجات جون آدم‌ها شده. برگردیم به اول بحث. وقتی واقعاً کار خاصی از دستت برنمیاد چه کار میتونی بکنی؟ من نمیتونم اینجا جلوی دوربین بشینم بگم که اگه تحمل کنی اوضاع بهتر میشه. کتاب سولژنیتسین هم نمیگه اوضاع بالاخره بهتر میشه. آخر اون یک روز از زندگی ایوان دنیسوویچ کمپ تموم نمیشه. آخر رمان با یه حساب کتاب ریاضی خیلی تلخ و دردناکی میگه که امروز روز خوبی بود، حتی روز شادی بود، و بعد میشماره 3653 تا از اول تا آخر حکم زندانی که باید بگذرونه. نه نجاتی هست نه امیدی. به جای امید یه چیز دیگه ای پیشنهاد میده که شاید حتی از امید مفیدتره. این که میتونی حیات درونی خودت رو تحت اون فشارها هم حفظ بکنی. این همون یه کاریه که هنوز از دستت برمیاد. همون یه چیزی که کل سیستم سعی میکرده و داره سعی میکنه ازت بگیره و واقعا تا خودت بهش ندی نمیتونه ازت بگیره. میتونه تو رو به کار بکشه، میتونه زندانیت کنه، حرکتتو محدود کنه، میتونه شرایط زندگیت رو برات تعیین کنه که هر ساعت چه کار باید بکنی. اما قدرت قضاوتت درباره درست و غلط و اینکه کار درست چیه و اینکه تو واقعا کی هستی رو نمیتونه ازت بگیره. چیزی که هیچ کس نمیتونه دست بیاره ورش داره ببرتش. اون وقت شاید اگه بختیار باشی، شاید اگه عمرت به دنیا باشه، بتونی حرفتو، تجربتو یه روزی به گوش کسای دیگه‌ای برسونی که بدونن تو واسه چی زنده موندی، چه روایتی براشون داری. بهشون بگی که من همه اینا رو دوام آوردم تا شاید یه نفر این وضعیت رو قبل از این که به ناچار توش بیفته و بتونه بشناسه و ببینه جلوشو بگیره، مثل کاری که خود سولژنیتسین کرد. ممنون که این ویدیو رو از کانال یوتیوب پرسه دیدید. اگه این محتوا براتون جالب بود پیشنهاد میکنم این کانال رو سابسکرایب بکنید. قبلا هم توی این کانال به سولژنیتسین و زندگی و کتاباش اشاره کردم. توی این ویدیو میتونید یکی از اونها رو ببینید. مرسی.